اگه زمین دارید و نمیدونید چی توش بکارید، بیاین ببرمتون یه مزرعه‌ای که یه محصول فوق‌العاده پرسود توش کاشته شده، یعنی سود بالا در متراژ کم. بیاین بهتون بگم چیه. اینجا مزرعه پرخیر و برکت زنبق زرده. زنبق زرد جز گیاهانی که کاشتش خیلی راحته، خیلی راحت رشد میکنه و نیاز به هیچی نداره. یعنی این مزرعه رو ما فقط ریزوم‌های انقدی اندازه یه بند انگشت توش کاشتیم به اندازه هر 20 تا 30 سانت و ولش کردیم به امان خدا. این دیگه کار خداست، کار ما نیست، کار زمینه. نه کود میخواد، نه آبیاری میخواد، هیچی نمیخواد. ولی من به شما پیشنهاد میکنم که حالا درآمدش هم بهتون میگم چقدره. من به شما پیشنهاد میکنم که اول بیاید چند تا ریزوم کوچولوشو ببرید در زمینتون بکارید، امتحان کنید. اگر جواب گرفتید بعد کل زمینتون رو زنبق بذارید با این سوددهی که الان بهتون میگم. برای برداشت محصولش هم نیاز به هیچ وسیله خاصی ندارید، نه تراکتور، نه کمباین، نه حتی بیل و شخم و اینجور چیزا. با دست راحت میتونید برداشت کنید. این ریزومشه که خوراکیه. هم گلهای این گیاه هم ریزوم این گیاه خواص دارویی داره و مخاطبین و مشتریان شما طب سنتی و عطاریا هستند. در هر 100 متر زمین، نمیگم 1000 متر، در هر 100 متر زمین شما میتونید حدوداً تا 100 کیلو با این تراکمی که دارید اینجا میبینید، یعنی هر 20 تا 30 سانتی یه بوته، حدوداً تا 100 کیلو شما میتونید ریزوم برداشت کنید. ریزوما رو میذارید در معرض نور آفتاب، یک ماه میمونه و خشک میشه. اصطلاحاً بهش میگن ایرسا، به اون ریزوم خشک شدهش. اینقدر که خواص داره، حد و حساب نداره. ولی قیمتش چقدره الان؟ ایرسا یعنی ریزوم خشک شده ها، نه ریزوم تر. ریزوم خشک شده یا همون ایرسا حدوداً کیلویی 2 تا 3 میلیون قیمتشه. شما از اون 100 کیلو ریزومش زمانی که بذارید خشک بشه 25 تا 35 کیلو به شما ایرسا میده. حساب کنید 30 کیلو میانگین شما بگیریم، چی بود؟ 30 کیلو میانگین شما بگیریم تا کیلو حتی 2 میلیون تومان که دیگه قیمت کفش هم هست، میشه 60 میلیون تومان از 100 متر زمین. 100 متر زمینی که نه بهش کود دادی، نه بهش آب دادی، نه بهش رسیدی، هیچ کارش نکردی. اینه همون طلایی که ازش براتون گفتم. این ریزومشه. شما این ریزوم رو برای امتحان در زمینتون به اندازه هر 2-3 سانت، یعنی هر انقدی، ببینید اینو هر انقدی کنید، هر انقدی که میگم یعنی هر 2-3 سانت، اینو به همین اندازه توی زمینتون بکارید و یه بار تست کنید. یعنی 7-8 تا دونه انقدی رو، 7-8 تا ریزوم انقدی رو تو زمینتون بکارید، تست کنید، ببینید. اگر جواب داد هیچ سودش به اندازه این نیست. براتون گفتم دیگه در 100 متر چقدر قراره بهتون سود بده. و علاوه بر تمام چیزایی که گفتم، شما میتونید در کنار پرورش اینا کندو زنبور هم داشته باشید. زنبور عسل اگر روی این گلای زنبق بشینه و عسلی که تولید کنه، اون عسلش هم خواص بی‌نظیر پیدا میکنه. در کل یکی از روش‌های طب سنتی برای درمان انواع بیماری‌ها همون خورد شده یا پود شده ایرسا به علاوه مخلوط با عسله. یعنی این دوتا رو با هم دیگه مخلوط میکنن و درمان خیلی از بیماری‌ها میشه. حالا شما تصور کن زنبوری که اومده باشه رو این نشسته باشه. خب دقت کنید، زمانی که میخوایم ریزوم رو ببریم، در واقع این محصول ماست. خب اینو از این میشه محصول ما. اینو دیگه دور نباید بندازیم چون مزرعه‌مون دوباره نیاز داریم دیگه. اینو همینجوری میکاریمش با همین تعداد برگساری که داره. اینو همینجوری میکاریمش تا سال بعد دوباره در میاد. در بعضی مزارع مثلا در گیلان و مازندران ممکنه سالی 2 بار هم حتی به شما ریزوم بده.